من بحث کلانتری رو میخوام مطرح کنم جناب موسوی. ببینید واقعیت همینه که از نظر من دولت ایالات متحده دغدغه‌اش با ایران نه سلاح‌های اتمی، نه سلاح‌های موشک‌هاست، نه تروریسم، نه حقوق بشر و دموکراسی. ببینید مسئله اینه که در حکومتی در ایران سال 50 سر کار اومده که بنا به هر دلیل به قول آقای دکتر ظریف تصمیم گرفته نوع دیگری زندگی کنه، با لایف استایل آمریکایی نخواسته زندگی کنه، با هژمونی و اتوریته آمریکا نخواسته زندگی کنه و این اتهام اصلیشه. اگر ایران بتونه سر این قضیه به یک سازش برسه با آمریکا، همونجوری که خیلی از حکومت‌ها، دولت‌های مالی خولیایی و هیولا در منطقه مثل عربستان سعودی که خاشقچی رو در روز روشن در اسید حل می‌کنه بهترین مناسبات رو با آمریکا داره. دغدغه آمریکا اینا نیست، دغدغه اصلی ما میگم به قول ریاضیون میگن تعریف درست قضیه 2/3 راه حل قضیه توش هست. ما باید مسئله بین ایران و آمریکا رو درست تعریف کنیم تا به راه حل برسیم. اگر ایران همین امروز بنا به هر دلیلی اون هژمونی، اون اتوریته، اون نظمی که جورج بوش پدر برطرفش کرد بعد از فوش شوروی تحت عنوان نظم جهانی رو تمکین کنه، نه با اتمیش مشکل دارن نه با دموکراسیش مشکل دارن. مسئله اینه که یک حکومتی در ایران اومده رأس کار که نمیخواد تن به هژمونی آمریکا بده. این پروژه مشکل اصلیه.